خب بریم سراغ جلسه 4 آموزش سئو با یادگیری اصطلاحات سئو. من تقلبم با خودم آوردم که چیزی از قلم نیفته. چون ما میخوایم بریم سراغ سئو محتوایی، خیلی مهمه که شما با یک سری از اصطلاحات آشنا باشین که وقتی استفادهشون میکنیم دچار سردرگمی نشین. البته خیلیش هم ممکنه شنیده باشین یا حتی بلدش باشین، اما اینجا میاریم که هر وقت هم اگر دوست داشتین اصطلاحات رو یه مروری کنید به این ویدیو سر بزنید. حتما چنل رو سابسکرایب داشته باشین تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندید. اول از همه چیزی که خیلی شنیدید قطعا، ولی خب هنوز خیلی‌ها نمیدونن دقیقاً اون چیه. کلمه کلیدی. کلمه کلیدی که استفاده میکنن سئو کارا یا متخصصین سئو یا حالا عوام استفاده میکنن دقیقاً چیه؟ ببینید منظور از کلمه کلیدی دقیقاً همون سرچ کاربراست. مثلا وقتی سرچ میکنن خرید لپتاپ سامسونگ یا هر چیز دیگه به اون میگیم کلمه کلیدی. حالا این کلمه کلیدی انواع مختلفی داره. کلمه کلیدی شورت تیل یا همون کوتاه، مید تیل یا میانه و لانگ تیل یا همون دم دراز و طولانی. و موارد دیگه هم راجع به کلمه کلیدی هست که حالا قبلا هم راجعش صحبت کردیم. مثلا کلمه کلیدی تجاری، مثلا کاربر وقتی که اون کلمه رو سرچ میکنه هدفش خرید یک چیزی بوده، یا نه کلمه کلیدی اینفورمیشنال، مثلا میخواسته یک اطلاعاتی به دست بیاره. حالا کلمه کلیدی مربوط به سرچ برند و بقیه موارد هم هست که حالا بهش میپردازیم. اما اگر کسی گفت کلمه کلیدی، منظور همون سرچ کاربران هست. در سئو هر صفحه یک کلمه کلیدی مشخص داره. وقتی میخوایم مثلا یک صفحه رو برای یک کلمه کلیدی سئو کنیم، نمیتونیم برای کلمات دیگر هم اون کار رو انجام بدیم. ولی منظور این نیست که در واقع اون صفحه فقط برای یک کلمه اگزکت و مشخص باشه. مثلا اگر کسی سرچ کرد طراحی سایت در اصفهان، بره توی یک صفحه، و اگر سرچ کرد شرکت طراحی سایت در اصفهان، بره توی صفحه دیگه. نه، اینتنت کاربر، هدف کاربر اگر یکسان باشه یک صفحه بهش اختصاص میدیم. این نکته خیلی مهمه برای کلمه کلیدی، چون تو سئو محتوایی باهاش کار داریم. نکته بعدی و کلمه دوم و اصطلاح دومی که میخوایم بهش بپردازیم لینک سازیه. شما زیاد میشنوین که برای سئو لینک سازی خیلی مهمه. حالا خود لینک چیه و در واقع چطور باید این لینک سازی ها رو انجام بدیم که قطعا تو سئو محتوایی و بقیه موارد بهش میپردازیم. اما وقتی شما در یک صفحه یک کلمه مشخص رو در واقع انتخاب میکنید و اون رو لنگر میکنید به صفحه دیگه، در واقع شما یک لینک ساختید. لینک سازی ها به ما کمک میکنن که ما بتونیم اعتبارها رو انتقال بدیم، یا حتی بعضی وقتا اعتبار رو انتقال نمیدیم اما کاربرمون رو جابجا میکنیم. حالا چه لینک هایی داریم؟ لینک سازی های داخلی و لینک سازی های خارجی. اینها هم اصطلاحاتیه که زیاد میشنویم. لینک سازی داخلی یعنی لینک ها بین صفحات یک سایت انجام میشه. یعنی من از یک صفحه از سایت خودم به صفحه دیگری از سایت خودم لینک میدم و کاربر رو منتقل میکنم. لینک سازی خارجی در واقع به این صورته که شما لینکی رو میدید از سایت خودتون به سایت دیگری، یعنی دامنش تغییر میکنه. اصطلاح دیگه ای که میشنوین لینک های فالو یا نو فالو هست. لینک های فالو یعنی اعتبار رو انتقال میدن. ربات های گوگل اعتبار این صفحه رو و ارزش این صفحه رو منتقل میکنن به صفحه دیگه. در واقع ما این کار رو برای ربات های گوگل انجام میدیم. و لینک سازی های نو فالو در واقع اون اعتبار رو انتقال نمیدن و ربات های موتورهای جستجو اونها رو در نظر نمیگیرن. صرفا شما کاربر رو منتقل میکنید، از روی قیافش و عملکردش هم اصلا متوجه نمیشید. در واقع در خود وبسایت و تنظیمات رو مشخص میکنید که اون لینک فالو باشه یا نو فالو، که تو ادامه و توی سئو محتوایی حتما میبینیمش. انکر تکست، کلمه ای که زیاد میشنوین در سئو. در واقع هر متنی که قابل رویت و کلیک کردن باشه بهش میگیم انکر تکست. مثلا ممکنه ما جایی از سئو محتوایی بهتون بگیم که دقیقاً روی کلمه کلیدیت لینک بده و کلمه کلیدیت انکر تکست باشه. در واقع اون کلمه ای که داری اون رو قابل رویتش میکنی و قابل کلیک کردنش میکنی، همون کلمه کلیدی صفحه هدفت باشه. اینجا میبینید از چند تا اصطلاح داریم همزمان استفاده میکنیم.
رپورتاج در واقع مقاله‌ای هست و محتوایی هست که شما در سایت دیگری منتشر میکنید و به سمت سایت خودتون اون رو لینک دهی میکنید، چیزی که ما در سئو خارجی بهش میپردازیم و کامل بررسیش میکنیم. این رو هم ممکنه خیلی‌ها کلمش رو شنیده باشن و خیلی باهاش کار داریم تو ادامه. بک لینک چیه؟ در واقع وقتی شما از سایت خودتون به سایت دیگری لینک میدید، در واقع کار بک لینک انجام دادید. یا وقتی میرین از جای دیگه لینک میخرین یا بهتون لینک میدن، در واقع بک لینک گرفتید. تگ ها چیزهایی هستن که توی سئو به ما خیلی کمک میکنن. مهمترین تگ ها همون تگ های H2, H1, H3 و بقیه موارد هستن که شما اگر قبلا هم مقاله‌ای نوشته باشین توی ورد یا هر جای دیگه باهاش روبرو بودین. مثلا عنوان اصلی یک مقاله تگ H1، بقیهش H2. اگر عنوانی زیر مجموعه عنوان دومی باشه تگ H3 میگیره. و تگ های دیگه ای که توی سئو به ما خیلی کمک میکنن، یک سری تگ ممکنه برچسب درست کنیم که در واقع مثل هشتگ توی اینستاگرام هست و تگ های متفاوتی که بهش میپردازیم. اسنیپت یک موضوعی که شاید کمتر شنیده باشین. شما وقتی یک عبارتی رو در گوگل سرچ میکنید، نتایج مختلفی رو براتون نمایش میده که اونها هر کدوم از اون نتایج یک اسنیپت هستن. اسنیپت ها خودشون 3 قسمت کلی دارن. اول از همه اون URL سایت، اون دامنه اون سایت که اون بالا قرار میگیره. بعدش یک در واقع جمله یا تایتل درشت هست که منظور همون سرچ شماست و شما میخونید ببینید کدومش نزدیک به شماست. و پایینش هم اگر دقت کنید یک سری توضیحات نوشته شده. حالا این 3 بخش رو بریم باهاش آشنا بشیم. اول از همه همون URL که گفتیم، همون نام دامنه هست. دومی عنوان سئو یا سئو تایتل و سومین اصطلاح متا دیسکریپشن یا همون توضیحات متا هست که برای کلیک کردن و افزایش نرخ کلیک خیلی به کارمون میاد. گفتم نرخ کلیک چیه؟ ببینید شما وقتی که کاربری روی نتایج شما کلیک میکنه، یک کلیک برای شما حساب میشه. اما ممکنه شما نمایش داشته باشین توی گوگل، توی حالا صفحه اول، صفحه دوم، صفحه سوم، اما به اندازه‌ای که نمایش میگیرین کلیک نخورید. مثلا یک کاربری سرچ میکنه خرید لپتاپ، روی ستای اولی کلیک میکنه، اما تمام این نتایج ایمپرشن گرفتن، یعنی نمایش گرفتن توی گوگل، اما فقط 3 تاشون کلیک گرفتن. بعد میاد کاربر دیگه همون عبارت رو سرچ میکنه، ممکنه تا پایان صفحه در واقع کلیک کنه روی نتایج. این بار نرخ کلیک اولیا 3 تا اولیا شد 2 تا، اما ما بقیه نتایج فقط 1 کلیک گرفتن. در واقع نسبت کلیک به نمایش به در گوگل رو بهش میگیم نرخ کلیک یا نرخ تبدیل، در واقع CTR یا نرخ همون ایمپرشن به کلیک کردن. نرخ پرش یا بانس ریت چیه؟ ببینید وقتی کاربری وارد سایت شما از طریق گوگل میشه، مدت زمانی که میمونه و خارج میشه رو همون نرخ پرش میگن. هرچی نرخ پرش بالا باشه امتیاز منفی داره. کلمه دیگه‌ای که برای نرخ پرش استفاده میشه همون بانس ریت هست. خب ایمپرشن هم که توضیح دادم، یعنی میزان نمایش در گوگل. کلمه ایندکس که توی جلسه فکر میکنم اول یا دومم زیاد راجبش صحبت کردیم. ایندکس در واقع ذخیره سازی اطلاعات شما در گوگل. میگن که نرخ ایندکسش بالاه، یعنی وقتی یک مقاله رو میذاره خیلی سریع گوگل اون رو تشخیص میده و توی نتایج خودش نمایش میده. حالا ممکنه اون نتیجه بره صفحه 10 نمایش بگیره، اما گوگل توی پایگاه داده خودش اون رو پذیرفته و کراولرهاش یا اون خزنده هاش اون نتایج رو کامل ذخیره کردن. از لفظ کراولر استفاده کردم. کراولر یعنی همون خزنده های گوگل، ربات های گوگل که سر میزنن به سایت شما، توی تمام صفحات در واقع ورود میکنن و اطلاعاتتون رو در واقع ذخیره میکنن در پایگاه داده. آلت تکست یعنی متن جایگزین. کجا استفاده میشه؟ برای تصاویر استفاده میشه. شما هر تصویری که توی سایتتون میذارید، چه تصویر محصول چه تصویر مقاله، باید یک متن جایگزین براش انتخاب کنید. کاربردهای مختلفی داره. مثلا اگر سرعت اینترنت
کاربرتون کم باشه نتونه عکس رو لود کنه، اون متن جایگزین بهش میگه که اون عکس مربوط به چه چیزی هست. روی سئو هم خیلی تاثیر داره، تو بخش سئو تصاویر بهش میپردازیم. یا اگر شخص نابینایی از طریق حال ابزار مختلف داشته باشه صفحات وب رو در واقع بخونه، وقتی به عکس میرسه اون آلت تکست بهش کمک میکنه که متوجه بشه اون تصویر راجبه چیه. لوکال سئو یا سئو محلی، در واقع وقتی شما کارتون یا موضوع وبسایتتون به شکلیه که نیاز دارن کاربرها بهتون سر بزنن و مثلا فروشگاه حضوری دارین یا خدماتی ارائه میدین، باید به صورت لوکال یا محلی اون رو سئو کنید. سئو محلی اشاره داره به یک شهر، یک کشور یا یک مکان مشخص. مثلا رنگ مو در شرق تهران یا طراحی سایت در اصفهان، به اینها میگیم لوکال سئو یا سئو محلی. دامین اتوریتی، چیزی که توی سئو آف پیج خیلی ازش استفاده میکنیم، در واقع منظور اعتبار دامنه است. اعتبار دامنه نزد گوگل، حالا که با ابزارهای مختلفی در اون رو بررسی میکنیم. پیج اتوریتی، اعتبار هر صفحه، یعنی هر صفحه شما یه اعتبار و یک امتیازی داره پیش گوگل که بهش میگیم پیج اتوریتی. و ریدایرکت 301 که ازش زیاد استفاده میکنیم، انتقال دائمی یک صفحه از وبسایتتون به صفحه دیگه یا انتقال دائمی یک آدرس به آدرس دیگه در فضای وب. کجا استفاده میشه؟ وقتی که شما یک صفحه‌ای دارین که حالا به هر دلیلی اون از بین رفته 404 شده یا حتی میخواین کلا نباشه دیگه، اون رو به جای اینکه در واقع وقتی میخواین اون صفحه نباشه، به جای اینکه کامل حذفش کنین، میایین و اون رو ریدایرکت میکنید به یک صفحه مشابه. من سعی کردم مهمترین اصطلاحات سئو رو تو این ویدیو در اختیارتون بذارم. قطعا تو ادامه آموزش اصطلاحات دیگه هم باهاش روبرو میشیم که با هم دیگه بررسیش میکنیم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه این جلسه.